ما آدم‌ها استاد قضاوت کردن دیگرانیم. جواب ندادن پیام را مغرور بودنشان تلقی می‌کنیم. از زود جواب دادنها را هم می‌گذاریم به پای بیکار بودن. به کسی که با همه گرم می‌گیرد آهنگ بیش از حد آزاد بودن می‌زنیم و کسی که حریمش را حفظ می‌کند متهم می‌کنیم به گوشه‌گیر بودن. کسی که تار مویش یا مچ دستش معلوم است را بی‌بندوبار می‌دانیم و با حجاب‌ها را مذهبی خوش. به کسی که از خودش زیاد عکس می‌گذارد لقب خودشیفته می‌دهیم و وقتی کسی عکسی از خودش نگذارد می‌گوییم لابد خیلی زشت است. عکس از بیرون رفتن و خوشگذرانی بگذاریم اسمش می‌شود شواف و تفریح‌هایمان را که برای خودمان نگه می‌داریم می‌شویم بیچاره و افسرده است. زیاد که بخندیم می‌شویم بی‌غم و ناراحتی‌هایمان را که بروز بدهیم می‌شویم تو هم که همیشه حالت بد است. عکس چشم و ابرو بگذاریم می‌گویند لابد هنوز نرفته زیر دست جراح و عکس از صورت که می‌گذاریم می‌گویند لابد هیکلش نتراشیده است. آهنگ خارجی گوش بدهیم می‌شویم متظاهر و آهنگ فارسی که پخش کنیم می‌شویم بی‌کلاس. ازدواج که نکنیم می‌شویم لابد عیب و ایرادی داشته و بله که بدهیم می‌شویم عجله داشت انگار. ما آدم‌ها تکلیفمان با خودمان معلوم نیست. اصلاً ملاک برای خوب و بد بودن آدم‌ها نداریم انگار. بعد با همین ملاک‌های نصفه و نیمه که هر روز هم عوضشان می‌کنیم می‌افتیم به جان آدم‌ها و اندازه‌گیری و برچسب زدن بهشان. پس برای خودت زندگی کن نه قضاوت آدم‌ها.